ببینم دبی خوش گذشت. دبی خیلی خوش گذشت، ولی من به خاطر یه مسئله پاسپورتمو کردم. یعنی واقعا اصلا خودم نبودم انقدر، یعنی علیرضا و بچه‌های دیگه که اونجا بودن در جریان بودن. هواپیما باز بود گذاشت خودش اومد پایین. بعد آخه حالا قضیه اینه که بعدا میگن چطور با پاسپورت وارد پس دبی شده. آره پاسپورت ایرانی وارد دبی شد. چون پاسپورت سفید آمریکایی، چون من پاسپورت سفید آمریکایی هم دارم، این به عنوان ترافل داکیومنت نمیتونه. بعضی کشورها مثلا مثل آلمان، مثل دبی باید با پاسپورت اصلی اونجایی که من این پاسپورت ایرونیمو اومدم به خاطر اینکه اینقدر حواسم بود پاسپورت ایرونیمو به این امیگریشن دبی بدم برم تو. اصلا یادم رفت این پاسپورت سفید آمریکایی که ویزای اروپام توش بودش که باید بعدش میرفتم سوئد و میرفتم نروژ و این اصلا گم شد. حالا نه کم حواسی من بود. من اینو وقتی اومدم تو هتل زیر یه سری پرونده و ورقای دیگه هم تو کشو گذاشته بودم. روزی که تازه اومدم برم زیر پرونده ها پیداش کردم. اصلا ما با ابوظبی و با نمیدونم آمستردام و فرودگاه خود دبی و تمام KLM همه جا چقدر بچهای اونجا همکارای شما کمکمون کردن، همه جا رو ما به هم ریختیم. 4 روز خواب و باور کن تمام گروه همه دنبال پاسپورت منصور بودن. اصلا دیگه یه سری از هموطنان، حالا یه مقداری هم اونجا ما حالمون بعد این قضیه بود که این گم شده، اصلا بنده خدا وقتی میومدن ما رو دیدن تو گوشم میگه تمام مدت از اون فیلم شده بود. حالا واقعا بعداً به یه جا رسید که من گفتم یعنی اصلا مردم عادی که عکس میگرفتیم صحبت میکردیم سلام میکردیم یه خورده حال ما هم بد بود دیگه. این مردم از ما میپرسیدن میگفتن چی شد این پاسپورت، مردم هم دیگه از همون سوال میکردن که دو پیدا شد.